هستم. خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب من. امیدوارم که عالی باشید. اگه این بافتای مرواریدی رو دوست دارید، امروز قراره با هم یاد بگیریم. پس با من همراه باشید. برای این بافت به یه نخ بیرنگ، سوزن ظریف و مره یا سنگ تزیینی که دوست داشتین نیاز دارید. یه قسمت از مو رو با این حجم جدا میکنم و یه بافت ساده ستایی میزنم. تا این حدود کافیه. انتهای بافت رو با یه کش چلگیس میبندم. خب نخ رو از توی سوزن رد کردم و این پایین رو یه گره محکم زدم. حالا سوزن رو از این قسمت رد میکنیم. گره رو با دستم نگه میدارم کامل تا انتها که کشیدم. سوزن رو از اینجا رد میکنم و نخ رو کامل میکشم به سمت ریشه مو. اینجوری نخ قفل میشه توی مو. حالا یکی یکی مرواریدا رو اضافه میکنم. یه دونه مروارید رو از سوزن رد میکنم و قسمتی که میخوام سوزن رو از توی مو رد میکنم. دوباره از زیر مو سوزن رو رد میکنم و مروارید بعدی رو اضافه میکنم. وقتی رسیدیم به کش چلگیسمون، کش چلگیس رو باز میکنیم و با همین نخی که مونده انتهای مو رو سفت میکنیم. یه حلقه دور انگشتان و سوزن رو از توی این حلقه رد میکنم. چند بار باید این کار تکرار کنیم که گره محکم باشه. دور انگشتم یه حلقه، سوزن رو از توی این حلقه رد میکنم. خب بریم یه بار دیگه با هم گره این بافت رو از نزدیک ببینیم. سوزنم رو از اینجا رد میکنم و از توی این گره ردش میکنم. حالا این دفعه میخوام از این قلبای کوچولو استفاده کنم. قلب رو از تو سوزن رد میکنم و دوباره دقیقا همون کار رو که با مرواریدا انجام دادم اینجا هم تکرار میکنم. دونه دونه قلبا رو به بافتم اضافه میکنم. خب اینم از ریسه مرواریدی و قلبیمون. اینم از ویدیو آموزشی امروز. خیلی خوشحالم که تا انتها با من همراه بودید. لطفاً توی قسمت کامنت ها برام بنویسید که این ریسه قلبی رو بیشتر دوست داشتید یا این بافت مرواریدی و با لایک و سابسکرایب کانالم منو خوشحال کنید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.